سلام به همسفرهای عزیزمون. اومدیم پایتخت کشور ازبکستان، کشور 40 من و 50 حسین و پشتمون مجسمه امیر تیموره. برای این کشور ازبکستان خیلی هیجان داریم به خاطر اینکه تاریخ و تمدنش کاملا در هم تنیده با تاریخ و تمدن ایران و میخوایم بریم پایتخت اینجا تاشکند و همچنین سمرقند و بخارا رو با هم دیگه بگردیم و بیشتر براتون توضیح بدیم که چجوری دقیقاً تاریخ اینجا به تاریخ ایران مرتبط میشه و از چه لحاظایی واگرا شده و چجوری آثارش رو همچنان توی این کشور میبینیم. خیلی حس وطن داره. کله پاچه هم داره. آره. عکس اثر لیلی و مجنون رو میبینیم و همچنین شیرین و فرهاد. حال و هوای اینجا قشنگ هوس شراب انداخت تو سرمان. نگاه کنین چقدر شبیه آرامگاه حافظ و سعدیه. غذاهای محلیشونه که بهش میگن خانوم. پارک نوروزه، یه جای خیلی باحال. هواپیما چه همسایه خوشگلی داریم. از خوشگل‌تر مگه داریم؟ آخر اومد تو بغل نیکا. من انقدر با خانومه دوست شدم صحبت کردم که به هوایی که جوجه رو بده من بغل کنم. خیلی خوشگله. اصلا همین جوری به آدم عشق میده. 7 ماهشه ولی هی میخواد میگه که هی میخواد لیست بزنه. بعد خانومه میگفتش که این پسره ولی من چون دوست داشتم که لباس دخترانه تنش کنم به هر رو میگم دختره ولی لباس صورتی هم تنش کردم. So what's her name? روزاتا. روزاتا. اسمش هم اسم دخترانه گذاشته. میگفت از کره خریده. ای من Oh my god, she's peeing. دستشویی کرد رو. کجا دستشویی کرد؟ لباسم. اوه کل همین الان رسیدیم ترکیه. بعد جالبش این بود که قبل از اینکه بیایم ترکیه توی همون لس آنجلس که بودیم LAX دوستمون امین رو دیدیم. توی یه پرواز بودیم با هم. یه پرواز بودیم تازه این همه این بیس هواپیما به این بزرگی 2 تا ردیف جلوتر از ما نشسته. صندلیش هم نزدیک بود. خلاصه این دوستمون خوبمون رو توی ولاگ قبلی اگه دیده باشین توی کمپینگ اومده بوده برنامه کمپینگمون و از بچهای UC ایرواینه داره برای مغز و اعصاب میخونه. پزشک آینده‌مونه. رئیس مافیا هم هست. رئیس مافیا. آره تو بازی‌های برنامه مافیا هم همیشه میاد. باز دوباره ما اومدیم این ور دنیا. 13 ساعت پرواز کردیم توی پرواز ترکیش ایرلاین به استانبول و رسیدیم به یکی از فرودگاه‌های مورد علاقه من. فرودگاه ترکیه 3 ساعت و نیم اینجا لیوور داریم قبل از اینکه بریم ازبکستان تاشکند و اینجا بهترین لاونج به نظر من بهترین لاونجی که تا حالا تو هر کشوری با این کارتمون رفتیم ترکیه داشته. خاطر اینکه کلی غذاهای خوشمزه و مدیترانه‌ای داره و همچنین باقلوا و سالاد شیرازی و همه از الان بهتون نشون میدیم از هر چی که فکر کنید. هیجان زده شد پیشا پیش توضیح داد. اسپویلش کرد. این اولین باره که من میام فرودگاه استانبول و ایران هیچ جای سفرم قرار نداره. آره متاسفانه. حیفش. ولی دفعه قبلی که اومدیم این فرودگاه با هم اومدیم آخر 2021 بود که اومدیم و از اینجا رفتیم تهران و خیلی استرس داشتیم اون موقع به خاطر اینکه پرواز اصلیمون کنسل شده بود، ساکامون گم و گور شده بود و ما با یه بدبختی یه بلیت گیر آوردیم اومدیم اینجا و وقت رسیدیم اینجا بلیت تهرانمون صادر نشده بود و تازه مجبور شدیم بریم از جیب بدیم اونو بخریم فقط به خاطر اینکه خیلی شلوغ پلوغ بود و می‌ترسیدیم دیگه بلیت گیرمون نیاد.
خلاصه خیلی این دفعه شرایطمون فرق داره با دفعه قبلی که اومدیم این فرودگاه، ولی همیشه من این فرودگاه واقعا دوست دارم. مثلا واقعا فرودگاه شیک و پیک و تر و تمیزیه. رسیدیم به لانج IGA با بزرگترین تنوع غذاها از همه لانجایی که تا حالا رفتیم. دو تا آپشن داره. حتی تارانه. Thank you. اینجا پیده داره، یه چیزی شبیه پیتزای ترکیه. ولی این بارش هم میتونی بیای ازش نوشیدنی هرچی میخوای مجانی بگیری. پرواز دوم داریم که از استانبول تا تاشکند 4 ساعت و نیمه. یکی از مزایای پرواز با ترکیش ایرلاین کباب میده. اینم از شراب سفید. ما ساعت 4:30 صبح میرسیم و قراره یه نبردی داشته باشیم با جت لگ، چون که خب صبح میرسیم و روزمون هم پر برنامه است و 12 ساعت دقیقاً اختلاف ساعت داره با محل زندگی خودمون. دیگه رسیدیم به ازبکستان. منم توی هواپیما کاملا اتفاقی دوستان ایرانی از انگلیس پشت سرمون نشسته بودن. خیلی هم اهل سفر و باحالن. کلی با هم دیگه گپ زدیم تا برسیم. قراره که با هم دیگه تاکسی بگیریم بریم سمت هتلشون، چون هنوز سیم کارت ندارن و نمیتونن از اپ استفاده کنن. واسه همین گفتیم که بیاین با هم بریم. آره هتلشون سر راه هتل ما. ایرپورت فرودگاهش چقدر سنتی و خوشگله. خیلی باحاله. مینار هم داره مثل مینار جمهور. خیلی طرح قشنگی داره. خیلی. هوا چقدر خوبه. 5 خورده صبح الان و همینجا با ازبکستان سلام کردیم. تاکسی گرفتیم که بریم سمت هتلمون. اون دوستامون دیگه وقتی اومدیم از در فرودگاه بیرون فهمیدن که از هتل اومدن دنبالشون، خلاصه دیگه از ما جدا شدن. من از ATM پول گرفتم برای تاکسی، پولاش این شکلیه. بعد این 100,000 تاییه حدوداً $8 میشه. 100,000 تا پول اینا میشه $8. تاکسی که الان گرفتیم 17,000 خورده شد، 17,500 که یعنی تقریباً $1 چند دقیقه تو راهه؟ 13-15 دقیقه. اینجا دیدیم که سیستم کاملا شبیه ایران بود، شبیه فرودگاه ایران. به محض اینکه اومدیم بیرون ریختن سرمون 1000 نفر تاکسی. بعدم به اپ اشاره میکنن نه اینو نگیری نمیتونه وارد فرودگاه شه. بعد میخواستن 100,000 بدن، یعنی میخواستن 6 برابر بدن. آره خلاصه حواستون باشه تو دام اینا نیافتید. یکم از فرودگاه، یعنی واقعا نمیتونم وارد فرودگاه بشم ولی خب خیلی نزدیکه، یعنی راحت از هر کی بپرسید نشونتون میده. ما اصلا از کسی هم نپرسیدیم چون توی نقشه قشنگ نشون میداد که کجا وایسادن اینا. اسم اپلیکیشنی که شبیه اوبر ما و اسنپ ایران و ایناست اینجا هم یندکس گو داره هم ینگو. این دو تا اپو میشه استفاده کرد برای تاکسی و میشه نقد پرداخت کرد دیگه، چون که کردیت کارت نمیشه توش گذاشت، اپاش روسیه. آره چه آهنگ قشنگی گذاشتن توی ماشین.
از لابی هتل بالاخره رسیدیم. هتلمون دقیقاً یه جای خیلی خوب مرکز شهره. مرکز شهر سنتر، اسمش هم سیتی سنتر هتل. آره. اینجا چقدر بود شبی؟ یادم نیست والا، چک کنم. کم شاید $50 بود. آره. اینجا اصلا فکر کنم پیاده به همه جا میتونیم بریم و قشنگ ریویوهاش هم خوب بود، برای همینجا رو گرفتیم. دماغمون حسابی سوخت. اومدیم هتل، گفتیم الان ساعت 6 صبح میریم قشنگ تخت میخوابیم تا ساعت 10 بعد میزنیم بیرون. رفتیم داخلش، گفتش که ما همه اتاقامون پره، چکین ساعت 2 بعد از ظهر، حتی اگه جا داشتمم ازتون شارژتون میکردم میدادم برین، ولی اصلا یه دونه اتاقم ما اویلیبل نداریم. آره دیگه، ما چون 6 صبح میرسیدیم من گفتم دیگه خیلی خوبه چون میتونیم بیایم تا ساعت 10 بخوابیم، قوی شروع کنیم، جت لگ هم نشیم، که به خاطر این قضیه نتونستیم مدیریت جت لگمون رو اونطوری که میخواستیم پیش ببریم و حالا داریم برای خودمون توی شهر تاشکند ساعت 6 صبح که هیچ خبری نیست قدم میزنیم. اینجا چون خیلی حس ایرانو داره، من گفتم حتما باید کلبشم باشه دیگه این ساعت. هرچی به طرف گفتم ببین حالا اوکی پس یه صبحونه‌ای یه کلب چی، گفتم ما تو ایران یه چیز داریم به اسم کله پاچه. بعد براش توصیف کردم، گفتم شما هم یه همچین چیزی اگه داشته باشین خیلی خوب میشه، ما میریم از وقتمون یه استفاده مفید میکنیم. و اصلا ما همچین چیزی نداریم، هیچ صبحونه‌ای زودتر از 8 باز نیست. خلاصه اینش خیلی فرق داشت با ایران. اگه کلبش داشت الان واقعا دیگه حس وطن میکردیم اینجا، ولی اینو نداشتیم. اما ما آخر کاری که کردیم این بود که اومدیم یه هاستل پیدا کردیم، بهش گفتیم 2 تا دونه تخت داریم و چند ساعت بخوابیم. گفت آره ولی پول یه شب کامل رو باید بدین. دیگه ما هم آخرش گفتیم دیگه مجبوریم دیگه، چون این 3 ساعت رو از دست ندیم، حداقل شارژ بشیم برای روز. و چقدر شد نفریم؟ آره 2 تا تخت تو یه اتاق هم حتی نداشت دیگه، 2 تا اتاق مختلف خوابیدیم. الان هم دیگه پاشدیم بریم به برنامه‌مون برسیم. اولش منو می‌خواست ببره یه اتاق دیگه، آخه اتاق این زرانه مرنه شده. میدون ملت داشتم همچین ارکست میزنن، بعد دیگه دلش برام سوخت، منو برده بره دیگه. اینم از ورودیش با زبون‌های مختلف به جز فارسی نوشته خوش آمدید. بالاخره اومدیم توی این هتلی که خودمون توی تاشکند بوک کردیم، تونستیم چکین کنیم. هتل خوبیه، تازه دمپایی هم گذاشته. خب هتلایی که دمپایی میذارن من خیلی دوست دارم. نمیدونم نوشیدنش پوله یا نه، ولی بریم دستشویی هواش هم ببینیم، بریم بگردیم دیگه. آماده بشیم برای گشتن در تاشکند. حالا از هتل زدیم بیرون که بریم گشت و گذار اصلی رو شروع کنیم. بارون هم دیگه بند اومده. فقط خواستم یه توضیح راجع به این تئاتر بدم. این دقیقاً بغل هتلمون بود. این همون علی شیرنوایی معروف، شاعر معروف ازبکه که توی این ولاگ بیشتر قراره باهاش آشنا بشیم و نکات دیگه رو هم راجع بهش یاد بگیریم. یه چیزی که خیلی برام جالبه اینه که کلاً تو همین چند ساعتی که ما داشتیم راه میرفتیم خیلی خیابونا تمیز بود و نگاه کنین خیلی از جاها مثل اینجا پیاده روهاش سنگ فرش داشت. فضای باحالی داره اینجا. من انقدر گشنم اومد دیگه، هم اولین چیزی که پیدا کردیم سادیم فقط. اینجا توی همین تنوره برامون غذامون رو درست کرد. طولانی ترین فوتراکی بود که تا ازش غذا گرفته بودیم. تقریبا 20 دقیقه طول کشید. Thank you. رحمت. امیدوارم خوشمزه باشه چون طرفای 12 و کلی مشتری داشتش. حالا ببینیم چطوره دیگه. ما هر دومون حالت شاورمای مرغ گرفتیم. شاورما که نیستش، رول مرغ. این غذا خیلی خوشمزه بود. چیزش هم اسم رستورانش هم گوشت بولسینه. آره گوشت. این کلمه گوشت و اینا دارن، ولی خیلی منو یاد ساندویچ‌های همبرگر ایران انداخت که گوجه و کاهو رو با این سس سفید آبکی خوشمزه توی ساندویچ میچپونن، ولی مرغش قرار میدن. مرغش هم خیلی نرم بود، مثلا فوق‌العاده. خیلی آره قشنگ لذت بردیم دیگه. نگاه چه باحاله این چیزایی که تو پارکاشون میذارن.
کوچولوی بقالی محلی کوچولو. و بستنی محلی گرفتیم. روش هم نمیتونیم بخونیم به خاطر اینکه همش به زبان خودشونه. نگاه کن چقدر بانمکه توش اینجوری شیرینی می‌بینی. کلا تو این شهر همینجوری از این پارک در میای میرسی به یه پارک دیگه. اینجا وسط پارک یه دونه کتاب فروشی هم داره. همینجوری غرفه است تا ته پارک می‌بینیم. آره. مختلفه. کلا باید اسمشو بذاریم شهر فضای سبز، شهر پارک و فضای سبز. اینجا هم مجله دارن میدن. رسیدیم به یکی از ایستگاه‌های متروی خیلی خاص و متفاوت شهر تاشکند. یکی اسمش هست کوسموناوتلار به معنی کهکشان و کلا دلیل اینکه اینجا مثل روسیه خیلی از ایستگاه‌های متروش خاصه و جاذبه توریستیه با طرح‌های خیلی جالب اینه که دقیقا خود روسیه بوده که اصلا اول اومده این شبکه متروی تاشکند رو راه انداخته و حالا بیشتر راجع به تاریخ ورود روسیه و تصرف ازبکستان بیشتر صحبت می‌کنیم در ادامه ولاگ. 2 تا تیکت گرفتیم الان با 4000 تا. هر تیکتی 2000 تا بودش. چی شد؟ حالا خانومم که نفهمید سوال من چیه. حالا بریم اونجا ببینیم راهمون رو پیدا می‌کنیم یا نه. می‌خوایم از این ایستگاه خفن بریم اون ایستگاه خفن. به منم نمیگه. برای منم بزن. آها فهمیدم. ببین واسه همین اسمش کهکشانه. نگاه کن تم فضایی داره و کلی عکسای دانشمندا و چه می‌دونم ستاره شناسا و اینا رو هم به در دیوارش زده. اینجا همینطور. مثلا این عکسی که اینجا می‌بینین عکس یوری گاگارینه که میگن اولین فضانوردی بوده که وارد فضای خارج از زمین شده. در واقع یه فضانورد روسی بوده که توی سفینه‌ای بوده که برای اولین بار از اتمسفر زمین خارج شده. این یکی هم ولنتینو ترشکوواه که اولین زن فضانورد دنیا بوده. این هم ایستگاه ازبکستان. بین این دو تا ایستگاه لحظه سریع دوربین رو دادم بیرون یه فیلم بگیرم. آره این هم اسمش بود ایستگاه ازبکستان. یکی ایستگاه ببینین چه شلوغه. خیلی خوشگل‌تره. بالا رو ببین سقفشو. آره. رسیدیم به ایستگاه علی شیرنوایی که یکی از شاعران معروف ازبک بوده. اینجا توی ایستگاه مترو علی شیرنوایی عکس اثر لیلی و مجنون رو می‌بینیم و همچنین شیرین و فرهاد. حالا قضیهش چیه؟ این علی شیرنوایی که در اصل اهل هرات افغانستان کنونی بوده میاد وارد دربار تیموریان میشه و به عنوان هم سیاستمدار هم یه ادیب بزرگ توی دربار مشغول به کار میشه و اونو به عنوان پدر ادبیات ازبک میشناسنش. اون زمان زبان رسمی دربار تیموریان ترکی چغتایی بوده و این علی شیرنوایی اومده بود این آثار بزرگ و کلا همه رو به این زبون به صورت شعر در آورده بود. یعنی همونقدر که شعرهای لیلی و مجنون گنجوی نظامی زیباست تو زبان فارسی، این سعی کرده بود همون زیبایی رو توی زبان خودشون بیاد بازسازی کنه و تطبیقش بده به زبان خودشون. چی گرفتی نیکا؟ همه مغازاتش رو میفروخت و روش نوشته بود میلک بار، یعنی توپ شیری.
من گفتم احتمالاً کشکه و خوردم نه آره خودشه. روش هم نوشته توشکرد. حالا خلاصه دارم کشک بود. حالا داریم میریم وارد تاشکند سیتی پارک بشیم. آخه یکیشون این برای گیت گیر کرده یکیشون اون برش. از اون برای گیت زن یهو نمایش شروع شد. همه دارن میدونن. آهنگ جیهو رو هندی خونده. حالا رسیدیم به نقطه نمادین شهر و وقتشه که یکم راجع به تاریخ ازبکستان براتون تعریف کنیم. اینجا میدون امیر تیمور نمادین ترین نقطه شهر تاشکند پایتخت ازبکستان. این مجسمه‌ای که می‌بینید همون تیمور لنگه که توی داستان‌های تاریخیمون راجع بهش صحبت می‌کنیم. کلاً این شخصیت تیمور یه فاتح خیلی بزرگ بوده توی تاریخ. قلمرو خیلی بزرگی رو برای خودش گرفته بوده. میاد قدرت رو از مغولا میگیره و سلسله تیموریان آخرین باری بوده که ایران کنونی و ازبکستان کنونی با هم دیگه یک کشور بودن و همچنین افغانستان و تاجیکستان و خیلی جاهای دیگه. راجع به تاریخ ازبکستان باید اول بگم که تاریخ این ناحیه شرقی دور و بر تاشکند فرق داره با تاریخ قسمت‌های غربی و جنوبی سمرقند و بخارا. توی این قسمت بیشتر می‌خوایم روی قسمت تاریخ تاشکند تمرکز کنیم که البته راجع به سمرقند و بخارا یکم صحبت می‌کنیم، ولی تاریخ مفصل‌تر سمرقند و بخارا که خیلی بیشتر آمیخته شده با تاریخ قدیم ایران رو توی قسمت‌های بعدی توی همون سمرقند و بخارا می‌بینیم. به خاطر همین پیشنهاد می‌کنم که سابسکرایب کنید که اون توضیحات رو هم از دست ندید. اول که کلاً زبان کنونی ازبکستان زبان رسمیش یکی از دسته زبان‌های ترکی که از قدیم که اون ترک‌ها خیلیاتون میدونین از شرق شروع کردن، از سمت شرق آسیا اومدن توی این نواحی آسیای میانه مستقر شدن، با کسایی که قبلا اینجا زندگی میکردن آمیخته شدن و زبان‌های ترکی که آروم آروم تغییر پیدا کرد و به شکل جدیدی توی این نواحی نفوذ پیدا کرد و گسترش پیدا کرد. حالا همین اقوام ترکی که آروم آروم رفتن سمت غربتر به آذربایجان رسیدن، ترکمنستان، ترکیه کنونی که دیگه میدونیم امپراتوری عثمانی اومد و کلا در نهایت شد ترکیه امروزی که خب نژاد اون ترکای قسمت ترکیه انقدر دیگه آمیخته شد با نژادهای اروپایی‌ها و ایرانیای اون سمت که الان دیگه خیلی کمتر میتونیم نژاد شرق آسیا رو تویشون ببینیم، ولی توی این نواحی ترکایی که از قدیم اومدن و اینجا مستقر شدن خیلی به طور بارزتر میتونیم ژن آسیایی رو توی چهره‌هاشون ببینیم. همیشه این سلطنت‌هایی که می اومدن به ایران کنونی، افغانستان کنونی و سمرقند و بخارا حکومت می‌کردن، این تاشکند یا توی قلمروشون نبود یا توی حاشیه بود، یعنی اونقدر براشون مهم نبود. اصلا کلا اینجا با اون که امروز پایتخت ازبکستانه، در قدیم اونقدر شهر برجسته‌ای نبود. مثلا سمرقند و بخارا دو تا شهر خیلی مهم توی جاده ابریشمی بودن و همچنین دوشنبه تاجیکستان و خیلی تمرکز بیشتری روشون بوده از لحاظ تجارت، از لحاظ فرهنگی.
تاشکند هم با اون که توی جاده ابریشمی بوده ولی مرکز فرهنگی و تجاری مهمی نبوده و همیشه توی حاشیه بوده. اونقدی اون فرمانرواها تلاش نمی‌کردن که اینجا رو کامل تحت سلطه خودشون قرار بگیرن. به خاطر همین اون قومای ترک تباری که اینجا نفوذ کرده بودن معمولا حکومت‌های محلی تشکیل دادن، فرمانرواهای محلی وجود داشته. حتی توی دوران سامانیان و تیموریان که مرکز حکومت توی سمرقند و بخارا بوده، با اون که اینجا بگیر نگیر بعضی وقتا جزء قلمروشون بوده بعضی وقتا نبوده، هیچ وقت اونقدی براشون مهم نبوده که تسلط کامل رو اینجا داشته باشن. حالا چی شد که این شهری که اونقدی از نظر تاریخی به اندازه سمرقند و بخارا برجستگی نداشت الان اومده شده پایتخت ازبکستان؟ این در واقع به خاطر دوران حکومت روسیه بوده. روسیه که میاد سال 1875 اینا کلا میاد این نواحی رو میگیره، کل ازبکستان امروزی و تاجیکستان امروزی میاد این قسمت ازبکستان به عنوان یه استان جدا در نظر میگیره. تاشکند اسمش میذاره مرکز ترکستان روسی. در واقع این تاشکند برای روسیه خیلی جایگاه کلیدی مهمتری داشته به خاطر اینکه دسترسی بهتری داشته به اینجا. به خاطر همین میاد اینجا حسابی ساخت و ساز میکنه، شبکه مترویی که دیدین رو مثلا درست میکنه و کلا این شهر رو خیلی بیشتر میاره با استانداردهای خودش نزدیک میکنه. به خاطر همین بعد از اینکه شوروی فرو میپاشه 100 سال بعد از اینکه میاد اینجا رو میگیره، اینجا دیگه زیربنای خیلی بهتری داشته برای اینکه بتونه پایتخت یک کشور باشه. و همین هم باعث میشه که زبان رسمی ازبکستان زبان ازبکی باشه نه فارسی، به خاطر اینکه دیگه این نواحی این قسمتایش که زبان ترکی غالب تر بوده رو روسیه اومد برجسته تر کرد. اینجا سمرقند و بخارا با اون که از نظر فرهنگی خیلی برجسته ترن توی تاریخ ازبکستان، دیگه کلا این دیگه به این شکل باقی مونده و اون زبان تغییر یافته ترکی چغتایی که یه جورایی میشه گفت امروزیش شده همون ازبک که توی اون قسمت علی شیرنواحی هم راجع به این قضیه توضیح دادیم، این دیگه شد زبان غالب کشور و زبان رسمی کشور که شده ازبک امروزی. ولی همچنان زبان فارسی رو توی سمرقند و بخارا خیلی بیشتر میتونیم ببینیم که توی قسمت‌های بعدی خواهید دید. حالا یه نکته دیگه هم راجع به همین امیر تیمور بگم. این شخص با وجود اینکه خیلی‌ها به خاطر کشت و کشتاری که دوران فتحش کرده ممکنه تو ذهنشون چهره منفوری باشه، ولی توی حفظ فرهنگ و شعر فارسی همین آدم خیلی خیلی نقش مهمی داشته. با وجود اینکه زبان رسمی دربارش ترکی چغتایی بوده که امروزه بعد از تغییراتی که کرده تبدیل شده به ازبکی، زبان هنر و ادب دربار رو فارسی میدونسته و خیلی شاعرای بزرگی آورده بوده توی دربار خودش و خودش هم به زبان فارسی مسلط بوده و عاشق شعر فارسی بوده. حالا باز راجع به این قضایا هم توی سمرقند و بخارا بیشتر صحبت می‌کنیم. چه باحال، ما رفتیم و برگشتیم دوباره هتل. الان اومدیم دیدیم چقدر شلوغ پلوغ شده. اینجا جای خوبیه چون وسط مرکز شهره. این رستوران چقدر هم گوگلیه. این رستوران دقیقا کنار هتلمونه. گوگلیه. مجسمه تیمور کم بریم جلوتر میرسیم به یه خیابونی که خیلی معروفه برای بازار شبانش و کلی رستوران و غرفه‌های مختلف در خیابون وجود داره. بهش میگن برادوی تاشکند که اسمش رو از برادوی نیویورک گرفته. اسم رسمی این خیابون هست سایگلوخ، ولی به خاطر اون زندگی که داره ملقب شده به برادوی. کلی هم بارا اینا داره. حالا بیا بریم بچرخیم. چرا با نمک؟ ای همون چیز دست حسین، این داستان چی رو مولا نصرالدین. آره اینو مولا نصرالدین رو میبینیم بعد از مجسمه‌شو. آخه خیلی باحاله. همه رو زد. پس برگام یعنی این همه رو زد. نظر چه عروسکی برمیداره؟ اسفنجی. یه چیزی که خیلی برام جالبه اینه که اکثرا تو پارک‌ها و جاهایی که داریم میریم حتی بازاراش کتاب فروشی خیلی زیاده.
خاصیت داره دیگه. آره این خیابونه خب یه خیابون خیلی توریستیه، بازار نیست در واقع. بعد بریم بازار خرید اینجوری بکنیم. این صنایع دستی‌هاشون خیلی شبیه کارهای میناکاری ماه و خیلی دقت بالایی درست شده باشه. یکی باره دیگه اسم خودش هم گذاشته برادوی. حالا اینجا یه قهوه بگیریم سر حال بشیم واسه ادامه شب. گوشت دونر کلا خیلی گوشت خورن. آره. همه مغازه‌هاشون یک گوشت نیز گذاشتن. گوشت ذرت ازبکی هم داره. حالا اومدیم ماجیک سیتی یا شهر جادویی که فوق‌العاده جای باحالیه برای شب اومدن و قدم زدن. یکی از جای دیدنی پایتخته. حالا این ماجیک سیتی در اصل یه شهر بازیه ولی شبش به نظر من خیلی باحال‌تره چون پر انرژی و نور و رنگ و همه میان اینجا برای قدم زدن و دیگه بهترین انرژی رو داره برای راه رفتن شب. تو هر کشوری هم ما میریم اگه همچین چیزی داشته باشه حتما میشه محل محبوب ما برای زندگی شبانه. چقدر هم شلوغه. خیلی باحال. شبیه همون سیزن ریاض و گلوبال سیتی دبی و اون استقال اونا رو داره. قبول داری؟ آره. جالب بلیت ورودی هم نداره مثل که. آره. نگاه یهو شد قصر سیندرلا و کلا واقعا دیزنیلند شد اینجا رسما. چقدر خوشگله. قصر که اومدیم چند تا فعالیت باحال هستش که میتونستیم بیایم بخریم و انجام بدیم و هر فعالیتش 25,000 تا قیمتش. یکی از فعالیت هست، این یه دونه از این هست که میری عکس آپ اند داون میگیری و اینم از این موزه های حالت آینه ایه که میری لابلش رو میشی و کلا باحال بود. بر هر کدومش 25,000 تاش، ولی اگه باندل ستایش رو بگیریم میشد
50,000 تا. دوتامون با هم 7-8 دلار میشه، یعنی در کل 100,000 تا. اینجا هم قیمتشو نوشته. اینا هر پکیجی 25,000 تا، ولی سه تاشو قیمت ارزون‌تر میده 50,000 تا. الان دلغک می‌پره از این برون. نمیدونم والا، تو اینو بگیری یا ببینم تو آیله نریم یه وقت. گیر کردی که بعد نگاه کنیم جاهایی که آینه نیست و از تو اونا بریم. بیا اینجا، بیا اینجا. خرابه. اه. دست منو گرفت رو نشد. مثل که بالاخره یه دری رسیدیم و از اینجا باید اگزیت کنم. حالا داریم وارد فعالیت بعدی میشیم، دنیای وارونه. وارد دنیای وارونه شدم دیگه. اینجا هر چیزی عجیب غریبه. فقط کاش کنترل هم می‌ذاشتن تلویزیون رو مثلا بتونی عوض کنی. دیگه مجبور شدم تو همه حالتی کار کنم. حتی تو دنیای وارونه هم دارم کار میکنم. الان ما اینجا قراره نشونه گیری بکنیم، کارمون رو اینجا انجام میدیم. بعد ببینیم میتونیم دقیقا بیفته دون تو یا نه. خب دیگه انجام بده ببینم. نه دیگه جلو دوربین رو ببرم تا من نشونه گیری. 100,000 دلار میدم همین جلوی دوربین انجام بده. دستت بزنم بالا. اینم از آخرین فعالیتی که بلیطشو گرفتیم، موزه جادویی. حالا اومدیم توی موزه جادوییش، خیلی طرح‌ها و دکورای باحالی داره اینجا، قبول داری؟ آره اینجا قشنگ سنتی طوره، دیوار پشتمون برای همه چند تا عکس خوب گرفتیم. آره و هم میری تو اتاقای مختلفش، طرح‌های مختلف، دوران تاریخ مختلف. الان اون روبرومون رو نگاه. مثل اون روبرومون طرح‌های مصریه. حالا بریم بقیه‌اش هم ببینیم. آرنج تو لیست میزن بس برای بازی. اینو ور ندار، جولو ور ندار. Don't grab the jewel. بعد چه اتفاقی میفته؟ کسی توشه؟ نمیدونم. خب تو برو دست بکن. دست تو بکن تو که ببین چی میشه. اوه صدای باده. جنبه فان داره. از این دنیای باستانی و عتیقه، از عصر حجر یا وارد این دنیای مدرن شده. فضا نوردا. You take a video of me. این بازیش اینجوری بوده که تو اون آینه بهت میگفت این کارا رو بکن، بعد اون ور یکی ازت فیلم میگیره. اوکی. Thank you رحمت. این قسمت هم قسمتی که رکوردداران جهان رو گذاشتم. مثلا این رکوردش اینه که بلندترین دماغو داشته، یکی چششو میتونسته بده بیرون، اون یکی لباشو میتونسته جمع بکنه. همه هم اسمشون رو گذاشتن. و اونم که رکورددار بلندترین مرد روی زمین بوده و اینم که بلندترین گردن درازو داشته از قبیله تایلند، که اگه یادتون باشه توی ویدیوهای تایلندمون رفتیم به این قبیله گردن درازو سر زدیم و خیلی چیزای جدید یاد گرفتیم. این چی بود من؟ اینم کوچیک‌ترین آدم دنیاست.
رسیدیم به این قسمتی که من رفته بودم پشتش و میگفتم کی داره در میزنه. اونم در زدم یه دختر ترسی پرید دادم فرار کرد. حالا بذار بریم کسی رو پیدا میکنیم که بیاد برامون دغدغه بازی در بیاره. نمیبینه. عجب کرد. نگاه کنیم. بزرگی که کنارش بودیم تا الان و دیگه داره تعطیل میشه یه رودخونه پرآب خروشانه. این برم که قصر فرعونه. حالا اومدیم تایم کیپر، یه دونه قلیونیه که یه دوتا روس که زور باشون صحبت کردیم معرفی کردن، یه جایی برای هنگ اوت و اینا. تزیینات داخلش هم جالبه. غذاهامون هم رسید. $2 در اومد آبجوش، سالاد من، سالاد گوشتم $5 در اومد و بیف سرگانو به نیکا $6 تقریبا تموم کردم. آره $6-7 قلیونش هم چقدر 200. قلیونش گرون بود. قلیونش $14 در اومد. من داشتم اینجا بیام $2-3 قلیون بگیریم مثل کشورهای عربی، ولی حالا نمیدونم این رستوران خیلی قلیونش گرون بود یا کلا اینجا قلیون اونقدری که فکر کردیم ارزون نیست. ولی تازه این رستوران گرون نشه دیگه، همچنان قیمت غذاش. اینجا توی همین بار با دو تا از بارتندرها آشنا شدیم که تاجیکی بلدن. خودتون رو معرفی کنین. Hello, welcome to Uzbekistan. تاجیکی میدونم. چند سال اینجایی؟ 2 years. نام شما چیه؟ شاخجاخان. شاخجاخان. شما؟ نامش؟ نامت؟ اکبر؟ آها. خوشبختم. حسین؟ نیکا. حسین. ما دیگه برگشتیم هتل، خیلی هم خسته ایم و یکم هم جت لگ، گفتیم دیگه بیایم بخوابیم، ساعت نزدیک 1 شبه. ولی من چون شنبه شب بود دوست داشتم حتما جو کلابای اینجا رو هم ببینم و دلیل اصلیش هم اینه که قبلا که دانشجوی لیسانس بودم یه سری از دوستان برای گرفتن ویزای آمریکاشون داشتن اومدن ازبکستان، حالا اکثرا میرفتن ترکیه و ارمنستان و دبی، ولی یه سری اومدن ازبکستان و بعد که میپرسیدم چطور بود تنها چیزی که راجبش صحبت میکردن همین کلاباش بود. واسه همین بعد این همه سال دوست داشتم از نزدیک ببینم جو کلاباشون هم شنبه شب چجوریه. میخوام برم اینو بهتون نشون بدم و بعد دیگه برم که امروز و روز پربارمون رو به پایان برسونیم. به روز دوممونه توی تاشکند و داره بارون میاد. بارونش البته خیلی شدید نیستش. داریم میریم شروع بکنیم. برنامه‌های باحال داریم امروز. تا از هتل خارج شدیم کلی از این درختای توت دیدم. سعدا اینجوری توتاش ریخته بود زمین. بعد خیلی بالات نوستالژی داره برای من، به خاطر اینکه وقتی بچه بودم تو خونه‌مون یه درخت توت خیلی بزرگ بود و پر توتای خوشمزه و شیرین. دوباره برگشتیم به سمت ماجیک سیتی به خاطر اینکه اینجا نزدیک همین مجسمه کی بود اسمش؟ علی شیرنوایی. آره که یادتون باشه گفتیم که یکی از
شاعرای خیلی معروف ازبکه و ببینید چقدر این یادبودش رو شبیه به آرامگاه‌های سعدی و آرامگاه‌های در واقع کشور خودمون ساخته. آقا حال و هوا اینجا قشنگ هوس شراب انداخت تو سرم. نگاه کن چقدر شبیه آرامگاه حافظ و سعدیه. اینجا یادبود علی شیرنواییه که بهش میگن پدر شعر و ادبیات ازبک. حالا جالبه همین علی شیرنوایی به فارسی هم شعر سروده ولی بیشتر از همه توی زبون ترکی چغتایی فعالیت داشته و به خاطر همین زبون ازبک که مدرن شده یا همون ترکی چغتایی یا جورایی شعر و ادبش رو به همین آقا نسبت میدن. همه جای تاشکند میتونیم یادبودهای اینو ببینیم و همچنین اینجا که شبیه آرامگاه حافظ و سعدیه. توی مترو آثارش رو دیدیم و حتی اومده لیلی و مجنون و شیرین و فرهاد رو به زبان ترکی چغتایی بازسرایی کرده که بتونه این قسمت از فرهنگ و ادب عرب و فارسی رو وارد ترکی چغتایی هم بکنه. به سلامتی علی شیرنوایی. روحش شاد. حالا اینجا کلی یادبود شعرا و دانشمندای دیگر رو هم میتونیم ببینیم تو همین پارک. این یکی محمد بوبور مؤسس امپراتوری مغول توی هند بوده، یعنی این از نوادگان چنگیز خان از یه طرف و تیمور از یه طرف دیگه بوده و میره توی قسمت هند امپراتوری مغول رو گسترش میده. ما اومدیم قایق گرفتیم از این دوست خوبمون که مادرشون تاجیکی هستن. ایرانیا به سلام. سلامت باشیدان. خب اسم شما، نام شما؟ نام من ستاره. ستاره است اسمش. نظم میبینم ایرانی خواه تاجیکوی فارسوی. سلامت باشیدان. مرسی رحمت. خیلی بامزه است اینجا. از هر چند نفر یه نفر تاجیکی صحبت میکنه و مثلا هر موقع آدم کارش گیر میکنه میبینه هیچ کس انگلیسی بلد نیست توی گروه دیگه مثلا تاجیک هستی بالاخره یه نفر میتونه با همون تاجیکی صحبت کنه و کارمون رو با فارسی را بندازیم. آره دیشب هم مثلا یه جا بود که واقعا هر چی سعی می‌کردیم ارتباط برقرار کنیم هیچ کس انگلیسی بلد نداشت و گفتیم تاجیک یهو یکیشون گفت یکم بلدم. و اینجا خیلی هم روسی زیاد می‌بینیم، یعنی تو خیابون همجوری که راه میری زبون ازبک که خب شبیه ترکیه زیاد میشنوی، اکثرا اون زبون صحبت میکنن ولی یهو همجوری که راه میری خیلی هم دارن روسی صحبت میکنن و روسایی اینجا هستن که اصلا اینجا به دنیا اومدن و بزرگ شدن. خب در ضمن بگم که قیمت بلیت این قایق هم شدش برای 10 دقیقه 60,000 تا. چه $4 آره برای جفتمون. صبحونه و نهار که نخوردیم برای برانچ. آره هنوز برای برانچ اومدیم یه رستوران فوق‌العاده سنتی. اسمشو بگو حسین. خیلی سخته. گالوبیا کوپالا. خیلی سنتی داخلش. اینم از غذای من کازان کباب و حسین چی گرفتی؟ من یه غذای مرغی بود گرفتم ولی بیشتر به خاطر اپتایزرش هیجان داشتم که هنوز فکرم یادشون رفت. از این بادمجونای ترکی گرفتم. خب اپتایزر حسین بعد از غذای اصلی رسید. آره خوراک بادمجون و گوشته. منم که عاشق بادمجون خیلی مثل غذای ترکیه. غذاهاش هم زیاد بود خدایی نسبت به اینکه ما فکر می‌کردیم مثلا از این رستوران هست که خیلی دیگه میخوان با کلاس بازی در بیارن و خیلی چی میگم خیلی کوچولو باشه غذاها، ولی نه قیمتش هم خوب بود. مثلا کباب من $10 $9 طلا شد. اسمش چی بود اسم کبابش؟ کازان کباب. این مرغ حسین $5 شد. اونم که مثلا
$2-3 آره. نه اونم 7-8. آها ابرتایزر دیگه گرونتر بود $7-8. بازار چورسوه، بهش میگن چورسو بازار که حالت معماری مدرن روسی رو داره که زمان شوروی اینجا ساخته شده. الان می‌خوایم بریم داخلش رو ببینیم. قبلش اومدیم یکم یعنی جلوتر پیاده شدیم که این قسمت میدون تره‌بارش رو ببینیم و با یه دوست ازبکی داریم که توی آمریکاست. داداشش رو قراره اینجا ببینیم، ملاقات کنیم و با هم بریم سمت بازار. Hey, how are you? Nice to meet you. Hi, how are you? آتابک همون اتابک تو فارسی. Hi, how are you? داداش دوستمون گلدی توی آمریکا که شوهرش ایرانیه، خودش ازبک، فارسی هم با لهجه اصفهانی صحبت میکنه و حالا داداشش رو اینجا ملاقات کرد. Very nice to meet you. اونجا نوشته بازار ارزان و اینجا ورودی بازار اصلیه. واو، اصلا انگار وارد یه دنیای جدید میشی. گوشت اسب خیلی معروفه و داشتش میگفتش که حتما باید بیاید اینجا بخورین. اینا همه گوشتای اسبه، خیلی هم خوشمزه است. طبقه بالا بیشتر ادویجاته، پایین کلا گوشته که تو زبان خودشون هم گوشته. عاشق گوشتن اینجا. مثل منم خیلی عاشق گوشتم. بالا ادویجات. آجیل ماجیل هم داره. اسم شما چیه؟ امام علی. امام علی. امام علی. اهل کجایین؟ اهل سمرقند. سمرقند. چه خوب. ما بعدش میریم سمرقند. چند وقت تاشکند زندگی میکنیم؟ 3 سال. اینجا رو بیشتر دوست دارین یا سمرقند؟ اینجا مامان چی؟ اینجا خوبتر مدن. اینجا خوبتره؟ دیگه اینجا خوبه درآمدن. ها درآمد بهتره؟ چه کیش میشه؟ مال سمرقند. میگه مال سمرقنده. دیگه چی؟ شیرینی چی؟ خورو هست. نه سمرقند. اینا هم بادومه؟ این چیه؟ ویشنه. ویشنه این ایراسیه. اینا چی؟ اینا چیه؟ حلوا؟ اینا حلواست. اینا حلوا؟ اینا مال ازبکستانه؟ اینجا پولنا توجیک هست، من تپه. روی میتاش پولنا توجیک. بعد زیره بازار هست. زیره بازار هم توجیک. زیر بازار؟ اوه میگه زیر از بازار. تاجیک زیاده کلا اینجا. وای من واقعا عاشق توت فرنگی و زردآلو و گیلاسم و این دقیقا هر سه تاشو داره میفروشه کنار هم. بوی خوبی هم میده. واقعا خیلی شیرینه این توت فرنگی. یه عطر خاصی داره، حتی طعمش هم با توت فرنگی دیگه متفاوته. توت فرنگی رو گرفتیم. اوه چرا اینقدر زیاد؟ این داغاهه گفت نمیدونم چرا اینقدر زیاد. برامون به عنوان هدیه اوکی.
و این تیکه که اینجا داشتم فیلم میگرفتم مغزم یه لحظه هنگ کرد. من دیدم این روسا اومدن شروع کردن انگلیسی حرف زدن، اول با مغازه‌دار و این دوستمون اتابک، بعد یه مغازه‌دار شروع کرد سویچ کرد رو روسی، اینا هم سویچ کردن روسی، بعد اتابک هم شروع کرد باهاشون روسی حرف زدن و وسطش اتابک با اون مغازه‌داره که حرف میزد دوباره سویچ میکردن رو ازبک و یه چیزی بین ازبک و روسی و من کلا مغزم این وسط هنگ کرد بود. ولی الان ازش پرسیدم از اتابک، گفتش که اکثرا اینجا روسی هم بلدن ازبک‌ها. بازارش خیلی بزرگه. الان ما تو این فضای تموم نمیشه. تو این فضای بیرونیش همینجوری تو این لباس فروشیاش گشتیم، حالا رسیدیم به این سردره، از این رد بشیم میرسیم دوباره وارد کلا یه بخش یه دنیای دیگه میشیم، غذاهای پخته. بعد این دوستم میگفتش که تو که اینجا راه میری همه شروع میکنن باید روسی صحبت کردن. من خودم نمیدونستم. و به خاطر اینکه شبیه روس هستی هم فکر میکنن که روسی هستی و اینا هم خب یکی از زبانایی که بلدن روسیه. من همین شروع میکنم با من روسی صحبت کردن. همین بازار غذا گرمی که این طرف بود، این برش کلی نشیمن با صفا داره، همه اینجا میشینن تو این فضا غذا سفارش میدن. ما هم اینجا یه سری غذای سنتی به انتخاب دوستمون اتابک گرفتیم، خودش برامون سفارش داد که امتحان کنیم. این یکی شبیه ماهیچه است توی پیراشکی، بهش میگن سامسا. این هم سالاد نونه داره. This is the bread, naan, right? بذارین چه شکل خوشمزه است. باز کنیم ببینیم چه شکلیه. اینا خودشون با دست دارن میخورن ولی خب یکم کسی کاری داره دیگه. با دست نه. باز شود دیده شود. بله پر گوشت چقدر داغه. اوه گوشت ماهیچه است واقعا نه؟ بکنه نه خودش بخوره ماهیچه. ماهیچه؟ گوشت اسبمون رسید. نگاه چه خوشگله. با این چیزی که اینجا هست میخورن خمیر و پیاز. خود گوشته نمکیه ولی با اینکه با هم دیگه میخوریش خیلی بامزه میشه. نظر تو چی بود راجع به گوشت است؟ خیلی نمکیه و یکم هم چون خیلی اسب دوست دارم برام آزاردهنده است که دارم گوشتشون میخورم، اما مثل که تو کل ازبکستان یکی از غذاهای اصلیشونه. به نظرم بین این تمام این غذاهاش این سامسا از همش خوشمزه تر بود. توش گفتش سامساها توش رو چیزای مختلفی میذارن، میتونه پوتیتو باشه، سیب زمینی باشه، میتونه گوشتای مختلف باشه. این گوشتی که ایشون سفارش داده لمبه، یعنی ماهیچه گوسفندیه که خیلی خیلی خوشمزه است. به نظرم از همه خوشمزه تر همین سامسا. اومدین حتما سامسای ماهیچه رو امتحان بکنید. اینم یکی دیگه از غذاهای محلیشونه که بهش میگن خانم. گوجه و سیب زمینی و خمیر و بعضی پیاز وقتا هم و گوشت توش داره. خانم چه مزه‌ایه. خانوما 4 نوع غذا گرفت و کل این غذایی که الان دیدید در کل شد $20. خیلی عالیه قیمت. اوه بچه این همونیه که خانوم میفروشه. غذای خانوم. خیلی خوشمزه. کله پاچه هم داره. کله پاچه داره پس. آره. این میدونین چیه؟ این روده گاوه که توشو با گوشت و مخلفات پر کردن، شبیه سوسیس شده ولی در واقع برنج هم توش چپوندن ولی در واقع دورش روده گاوه. اینجا دوباره یکی از آثار تاریخی همین شهر تاشکنته. یه چیزی که خیلی توی آثار تاریخی و فرهنگی ازبکستان دیده میشه این مدرسه هاشه. حالا مخصوصا توی سمرقند و بخارا خیلی مدرسه های تاریخی وجود داره مال خیلی قرنها پیش، ولی تاشکند همونطور که قبلا گفتم یه ذره تاریخ و فرهنگش با سمرقند و بخارا فرق داره، ولی این یه دونه مدرسه که توی زمان سلسله شیبانیان ساخته شده مال 5 قرن پیش هنوز اینجا هست و تنها مدرسه‌ای هست که توی تاشکند همون ویژگی تاریخی و فرهنگی رو داره.
سلسله شیبانیان هم همون سلسله است که همزمان با اینکه صفویان کنترل ایران و نواحی غربی اینجا رو در دست داشته، رقیباشون شیبانیان بودن که این طرف بیشتر ازبکستان رو داشتن کنترل میکردن و این مدرسه هم مال همون زمانه. اینم از شام امشب ما تو رستوران کاروان. 2 سیخ کباب اینور. چیه اینا؟ همش داریم از صبح میخوریم. آره واقعا میرم میترکی. و حسین هم که دوباره گوشت اسب گرفته. این دقیقا همون غذای ظهری از آب در اومد. من به تو قسمت سوپا بود، من فکر کردم یه سوپ اسب داره، بعد دیدیم نه همون غذا هست، فقط یه آبم کنار، آب گوشتم کنارش گذاشتن که بتونی قاطی کنی. این کباب لیبره. یه دونه جیگر گرفتیم، یه دونه گوسفند. یه گوسفند. سعی کردیم سبک بگیریم که دیگه فقط بیایم از حال و هوای رستوران استفاده کنیم، ولی آخرش دوباره سنگین شد. امیدوارم که وزنی که توی سفر اضافه میکنیم از 10 کیلو کمتر بشه. صبح روز آخرمون توی این هتل و زردالوامون رو شستیم داریم میخوریم. خیلی زردالوهاش هم شیرینه و یا به عنوان صبحونه توت فرنگی ها زردالوامون رو میخوریم و میریم به مقصد بعدی. همین زردالوهای محلیه که از بازار دیروز خریدیم، چون نشسته بود تازه داریم میخوریمش. وسایلمون هم جمع کردیم و داریم آماده میشیم که بریم آخرین روز تاشکنتمون هم بگردیم. در ضمن این کلاهی هم که گرفتم به علاوه این ژاکته، اینا همه کار بخارایه که داشتن اینجا میفروختن توی همین بازار و دیگه من گرفتم. مقصد اول امروزمون کجاست؟ برج پایتخت. قراره بریم بالاش، از بالا شهر رو بتونیم. اینجا هم 8 تا از برج‌های بلند دنیا رو گذاشتن. البته برج خلیفه جزوش نیست، ولی فکر کنم اون موقع که برج CN تاور کانادا بلندترین برج بوده اینا رو ساختن، ماکتشو. و کلا نمیدونیم چرا، چون ماکت خودش رو اون وقت اینجا نذاشته که مقایسه کنه. شاید هم می‌خواسته بگه نگاه کنین الان این از همه اینم بلندتره از ماکتش. آره این برج توی ژاپن، اون طرف هم ایفل و یکی دو تا برج توی آمریکا و یه دونه دیگه از چین. حالا بریم توی برج اصلی. خب اشتباهی که ما کردیم و نکنید، ما اومدیم تو و دماغمون سوخت، گفتش ساعت 2 این برج باز میشه، واسه این باید بریم سر مقصدهای بعدی و دوباره بعد ساعت 2 برگردیم اینجا. مسجد مینور یکی از مساجدیه که تو 10 سال اخیر اینجا درست شده و به خاطر خوشگلیش خیلی بین توریستا محبوب شده. دور تا دورش از سنگ مرمر سفید درست شده. خیلی مسجد قشنگیه. 10 سال پیش اینو اسلام کریموف رئیس جمهور اون موقع ازبکستان دستور ساختشو داده، یعنی 10 سال پیش افتتاح شده بود. مقصد بعدیمون پارک نوروزه، یه جای خیلی باحاله که امیدوارم به زودی بهتون نشون بدیم، ولی فعلا باید بریم یه سرپناه پیدا کنیم تا بارون قطع شه. یک بارون شدیدی شد. آخرش دیگه اومدیم وارد پارک شدیم چون که طرف گفتش که همینجا یه دونه کافی شاپ هست.
و این کافی شاپی که اینا وعده‌اش رو بهمون دادن مثل اینکه این بود. یعنی ما خیس بشیم ولی طرف بهمون حالا از داخل اون آلونکش قهوه بده. فکر اتفاقا منم اینجوری کردم که مثلا کافی شاپ اینجوری بارون اینجوری کردم که بریم وایسیم خیس نشیم، ولی طرف مثل اینکه نفهمید منظورم، اون فکر کرد میخوام برم فقط قهوه بخورم. حالا اسم اینجا رو گذاشتن پارک نوروز و خیلی جالبه که اسمش نوروزه به خاطر اینکه اینجا قسمت‌هایی از ازبکستان شبیه سازی کردن که به نوروز و فرهنگ باستانی ایران بیشتر ربط داره، مثل سمرقند و بخارا. حالا وارد این شهرک شبیه سازه ازبکی شدیم که قسمت‌های مختلف ازبکستان به خصوص جاهایش که به نوروز ربط داره رو اینجا شبیه سازی کرده. اینجا الان کوچه سمرقنده. حالا ما که خودمون اصل سمرقند و بخارا رو هم قراره بریم، ولی اون کسایی که میان ازبکستان و فقط توی تاشکند میمونن این آپشن رو دارن که بیان اینجا یکم سمرقند و بخارا رو هم تجربه کنن. کسایی که میان اینجا تاشکند فقط بخوام نه خب مثلا یکی فقط یه دایره اداری اومده، یه کار مدلی داره چند روز میاد تو تاشکند، میتونه حداقل بیاد سمرقند و بخارا رو هم تجربه کنه. اینجا خودش با دست اوه والنات وود. چوب فندقه. فندق؟ ها گردو. چوب گردوه. Walnut. This is granite. بارون یه ذره کم شد، توریستا تازه اومدن. شبیه سفره خونه است ولی کسی نیست. نه آقای اونجا چیه؟ کافه که میکنه؟ اوکی اینجا کافه شد. بیاریم. آه نایس. اوکی مشکله. اینجا هم اون موقع که داشت بارون میومد میتونستیم بیایم بشینیم. اوه ببینید چه بارونی گرفت یا شانس آوردیم دقیقاً به موقع اومدیم اینجا یه غذا سفارش شدیم. حالا من اومدم اینجا نشونتون بدم چقدر بامزه است. این آقا اینجا داره آشپزی میکنه. روغنش رو ریخت حالا بعد این تو غذا سرخ کنه. What is this? This is chicken? مرغ؟ آه آها فهمیدم دنبه گوسفنده. چه فضای خفنیه برای چای خوردن. رفت توت فرنگیایی که خریدی و بشوره. چقدر فضا خوبه. اصلا همین که بارون میاد این بو عطر این گیاها اصلا کاش میتونستم این بوها و این صداها مثل همون چیزی که هستش براتون نشون بده تو ویدیو. آره چه عطر. تکنولوژی آینده بو رو هم میتونه ضبط کنه انشالله. رحمت توت فرنگی ها رو خودمون هم صبح شسته بودیم ولی این دیگه رفت کامل ترش کرد. این آقای اینقدر مهربونه اومد برای ما پتو آورد گذاشت رومونشون، هوا یکم سرده خیلی بامزه است و هنوزم داره بارون میاد. همچین وحشتناک. میگن ریلکس ترین شغل دنیا رو این هواشناسا دارن به خاطر اینکه هر چقدر اشتباه کنن هیچکس کاری به کارشون نداره و از کارشون هم اخراج نمیشن. الان امروز اصلا کلا قرار نبود بارون بیاد، از صبح نوشته بود امروز کلا هوا آفتابیه. ما هم دیگه کاپشن بارونی هم نیاوردیم ولی همین جوری از صبح داره بارون میاد. اسم این رستورانش هم هست لوزا توی همین پارک نوروزه و ببینید چی درست کردن. سوپ توی نون مثل کلم چاودر آمریکا. یه چیز جالب دیگه هم که راجع به این رستوران ها خواستیم بگیم اینه که اکثر این رستوران هایی که ما رفتیم صورت حسابا رو توی یه دونه باکس شبیه به کتاب میارن و این دفعه گفتیم حداقل ویدیو بگیریم. این چقدر خوشگله. الان غذامون چقدر شد؟ ما 2 تا سالاد گرفتیم با یه دونه سوپ گوجه به خاطر اینکه می‌خواستیم رستوران. آره چون می‌خوایم یه رستوران دیگه هم بریم برای همین اینجا کم گرفتیم. 186,000 یعنی 13
13-14. ولی خیلی خوشمزه بود. اگه یه رستوران دیگه قرار نبود بریم قطعا همینجا غذامون میگرفتیم. آره چیزای خیلی هیجان انگیزی هم داشت، شیشلیک و این چیزا. شیشلیک هم داشته. حالا اگه شما اومدین اینجا و زمان بیشتری داشتین حتما این رستوران رو بهتون پیشنهاد می‌کنم. حالا رسیدیم به خیابون بخارا. چه خبره این تو؟ خونه بخاراییه؟ کسی که میخوام بخور بگیرم یعنی در واقع بالاش هم میشه رفت. کل خونه رو میتونی ببینی. این توالتشه. حاجت خانه. حاجت خانه. من برم حاجت خانه. اینجوری انگار پاشدیم اومدیم یزد نه؟ آره اون شهر خیوه بیشتر حس یزدو داره که رفته میکنیم بریم. میریم سمت مقصد بعدی، موزه امیر تیمور. اینم شانس مایه، اومدیم اینجا موزه امیر تیمور که با تاریخ تیموریان و اون طوری که ازبک‌ها روایتش میکنن بیشتر آشنا بشیم. ولی چی شد؟ دقیقاً هر روز باز الا دوشنبه. فقط دوشنبه تعطیله که ما اومدیم. ولی اشکال نداره، ویدیوشو از جاهای دیگه پیدا میکنیم و براتون تو اینجا میذاریم که داخلشو بتونیم بهتون نشون بدیم. اینجا کلا هرچی توریست ما تا حالا دیدیم یا روس بودن یا چینی. قبول داری؟ آره. اینجا رو بهش میگن مجتمع حضرت امام. حضرت امام کیه؟ امام ابوبکر شاشی یکی از شخصیت‌های مهم مذهبی ازبکستان بوده که دور آرامگاهش این مجتمع رو میسازن. حدود 500 سال پیش بوده و میگن که اولین قرآن یعنی قرآن عثمانی توی همین مجتمع نگهداری میشه. این ساختمان کوچولویی که وسط این مجتمع هست قرآن عثمان، اولین قرآن دست نوشته رو این تو نگه می‌دارن. حالا می‌خوایم بریم داخلش این قرآن رو ببینیم. ببینید اینجا قیمتشو گذاشته قیمت ورود به موزه برای خود تاجیکا برای خود ازبکا 5000 تاست، برای توریستا 50000 تاست، برای بچه‌های کوچیک‌تر 16 سال هم که 3000 تا و 20000 تاست. بعد میگن این اولین قرآن تاریخ نیست، اولین قرآنیه که کامل نوشته شده، یعنی اولین قرآن کاملیه مال همون زمان عثمانه و این قبلا توی مدینه نگهداری میشده، بعدن بردنش بغداد. وقتی که امیر تیمور همه این جاها رو میگیره اینو چون براش ارزشمند بوده میگیره میبردش سمرقند و بعدن از سمرقند منتقل میشه به تاشکند. از کار همون امیر تیمور بوده آوردن اولین قرآن دست‌نوشت کامل به ازبکستان.
نه آبنا رو بزنیم مشتی. ترکیه؟ ایران. ایران. واقعا نمیدونم چقدر بهداشتی بود ولی دیگه نتونستیم خودمون رو کنترل کنیم. خیلی یاد میچسبید. بیا بدن سلامتی. یارو گفت برگرد یه چیزی برامون ریخ. گفتش این خیلی دیگه دوغ خیلی محلی ازبک بهش میگن گوجه. توش چیه باش نخود و چیه این؟ توش جوونه لوبیا و اینا ریخته. شبیه نخوده. تو جالبی بود. خوب خیلی خوب. خیلی خوبه. یه چیزی که توی ازبکستان آدم به سرعت متوجه میشه اینه که تمام ماشینا شورولتن. نگاه کنین تمام شورولته. حالا ما دیروز از این دوست ازبکمون پرسیدیم قضیه چیه، چرا همه ماشینا شورولتن. گفتش که این شورولت تقریبا مونوپولی داره به خاطر اینکه تنها ماشینی که گمرک نداره شورولت. کارخونه تولیدش رو تو خود ازبکستان زدن و گمرک هم نمیگیره. هر ماشین دیگه بخوای وارد کنی باید 100% ارزش ماشین رو گمرک بدی، واسه همین معمولا نمیارزه و کلا دیگه ماشین دیگه نمیبینی. و فکر کنم مردمش هم زیاد مثل ایران نیستن که بگن خب پس حالا من برم یه دونه ماشین خارجی وارد کنم پوزشو بدم که من 100% گمرک دادم. اکثرا همین شورولت ها رو استفاده میکنن و دیگه راضی هن مثل این که اومدیم بشقازان، مرکز پلوخوری تاشکند. این هم جز جاهاییه که حتما آدم باید بیاد وقتی که میاد تاشکند و حالا دقیقا میفهمید چرا. این کلمه پیلاف که اینجا میبینید در واقع همون پلوی خودمونه، از فارسی وارد شده. توی سری از زبون‌ها بهش میگن پیلاف، تو بعضیا بهش میگن پیلاو، یعنی آخرش یه دونه یو میذارن. تمام اینا همون پلوی خودمون بوده که به همه کشورها رسیده. همچنین توی هند خیلی زیاده و حتی از هند رسیده به آفریقا، یعنی یکی از غذاهای محبوب کنیا هم حتی همون پیلاو بود. حالا بریم ببینیم دقیقاً چیه. الان در قبل من مطالبات کنه. الان 2 تا بشقاب پلو با گوشت گوسفندی سفارش دادیم که شدش 72,000 تا، یعنی کلا $5. $5 دوتامون با هم 2 تا بشقاب از این پلوهای مفصل $5. رحمت اینجا. حالا اینجا میایم میشینیم ولی بعد قاشق چنگال و چیزای اضافه رو باید بیایم داخل از این تو بگیریم. و اینجا هم دوباره کلی فضای دیگه داره برای نشستن. چقدر بزرگه اینجا. عجب غذای دلچسبیه ها. بهترین محیط، محلی ترین غذا و فوق العاده دلپذیر. بعد غذا دوباره برگشتیم توی این برجه که
گفتن از سطح 2 باز میکنن و نفری 50,000 تا شارژ میکردن که بریم بالا. چقدر میشه؟ $3.75 نزدیک $4 نفری. بعد این برج هم دقیقا نزدیک همون پلوخوریه بود واسه همین 6 دقیقه پیاده روی با هم همزمان میاد. خیلی نزدیک. نمیری؟ بیا این مارکت اینو گذاشته بودن اینجا واسه همین بغلش دم در کنار بقیه برجا نبود. رسیدیم به طبقه رویت برج، تراس داخلی. اینم بافت شهری تاشکند از طبقه رویت برج تاشکند. آره. خیلی شهر قشنگیه. همین بالا یه کافی شاپ هم ساختن با میز و چند تا میز صندلی که هر کی بخواد بتونه نوشیدنیشو بگیره و بشینه اینجا رو به این منظره. ما هم قهوه‌مون رو گرفتیم و اومدیم بغل این منظره زیبا. چقدر میچسبه قهوه با این منظره از تاشکند. اینجا یادبود کشته شدگان دوران خفقان و استبداد شوروی توی ازبکستان و به یاد تمام اون کسایی که توی دوران استبداد شوروی و تصرف ازبکستان توی تظاهرات‌های مختلف کشته شدن یا کسایی که صرفاً به خاطر اینکه توی گروه‌های مخالف دولت بودن قتل عام شدن. اینو به یاد تمام اون افراد اینجا بنا کردن. اینجا واقعا به نظرم یکی از قشنگترین جاهای تاشکند بود. هم بغل این رودخونه، هم با ویوی این مناره ها و این برج تاشکند. اومدیم قشنگ یه نیم ساعت دور این رودخونه برای خودمون قدم زدیم و یه ویدیو پر کردیم راجع به این که چجوری اینقدر سفر میکنیم و هزینه‌هاش از کجا میاد که توی یه ویدیو قبل از این پخش کردیم. لینکش رو میذارم اینجا. اونا هم اگه دوست داشتین، اگه هنوز ندیدین، پیشنهاد میکنم ببینید. دیگه داریم برمیگردیم هتل، وسایلمون رو برداریم و یه استراحت کوچیکی بکنیم و دیگه با این شهر زیبای تاشکند خداحافظی کنیم. اینم از ترمینال قطار جنوبی تاشکند که دیگه اومدیم که بریم سمت بخارا. نظرت چی بود راجع به تاشکند؟ خیلی سرسبز و قشنگ بودش. واقعا شهر زیبا و خفنی بود. حالا میریم برای تجربه کاملا متفاوت توی شهر بخارا. از اون قسمت کنترل ساکا رد شدیم، ساکا رو رد کردیم، حالا این قسمت انتظارشه. اینجا هم دقیقا یه ترمینال جنوب داره و یه ترمینال دیگه. ما مجبور شدیم از ترمینال جنوبش بیام به خاطر اینکه اون ترمینال نزدیکتر به مرکز شهر که قطارهای پرسرعت از اونجا میرن، تمام بلیط‌هاش 3-4 هفته قبل پر میشه و من چون غفلت کردم و یه هفته قبل اومدم بلیطو بگیرم، هیچی دیگه جا نبود. مجبور شدیم از این قطارهای معمولی ترش بگیریم، ولی اینم خودش جز تجربه خیلی جالب ازبکستان به حساب میاد که به زودی داخل قطار می‌بینیم. آره واقعا خوب شد اینجا رو داره ها. 1 ساعت و خورده‌ای ما مجبور بودیم توی اون وضعیت شلوغی بدون هیچ جا بگیریم بشینیم رو کف زمین تا قطار رو بیاد. ولی حالا دیگه میتونیم این مدت رو اینجا بگذرونیم. منم دقیقا الان باید کارم رو شروع کنم، یعنی شروع کردم، سفر رو بستم چون نباید تو فیلم بیفته، ولی دیگه اینجا 1 ساعتی کار میکنم و بقیه کارم رو باید توی قطار انجام بدم. ما با 1000 تا بدبختی رامون رو پیدا کردیم چون هیچی ساین انگلیسی هیچ جا نوشته نشده. از این بپرس از اون بپرس، بالاخره رسیدیم به این قطاره که هنوزم نمیدونیم همون قطاریه که بس سوارش بشیم یا نه. منتظریم این آقا پلیس جوابمون رو بده.
ما این قطاری که گرفته بودیم چون خیلی دیر اقدام کردیم برای گرفتن اتاق 2 نفره خصوصی گیرمون نیومد، مجبور شدیم 4 نفره بگیریم، یعنی که 2 تا بانک بد بودش. تازه طبقه های بالا، یعنی ما آره. اتاقی که ما مجبور شدیم بگیریم 2 تا طبقه بالا گرفتیم که پایینامون 2 تا آدم رندوم قرار بود بخوابن. بعد گفتیم اشکال نداره، شاید شانس بیاریم اون آخرین لحظه یکی مثلا نیاد اتاق خالی بشه، اتاق پرایوت روم که 2 تخته باشه و بتونیم اونو بگیریم. اومدیم اینجا با یکی از این آفیسراشون صحبت کردیم، بهشون گفتیم که یه اتاق پرایوت داری برای ما 2 نفر، چون ما اتاقمون 4 نفر است. بعد طرف گفتش آره یه دونه دارم بیا، ولی بعد سریع پنجره رو ببندی و به کسی نگی و اینا. شیتیل میخواست. خلاصه بهش چقدر 200 تا قرار شد بدیم، هنوزم ازمون نگرفته. آره. بعد اولا رو بهش نشون دادم، گفتش اوکی بذار بعدن میام شیتیلمو میگیرم. آره. بعد گفتش که گفتیم تا کجا میریم؟ گفتیم تا بخارا. بعد دیگه حالا ولی معلومه که اتاق استفاده شده است. این نفر قبلی از این شهر دیگه احتمالاً اومده اینجا پیاده شده. نه اتاق خودشه، به خاطر اینکه نگاه کن بالا 2 تا چمدونه. من خلاصه نمیدونم قضیه چیه، ولی فعلا که ما منتظریم طرف برگرده به همون رو تختی جدید داده که استفاده بکنیم و این چایی اینجا نمیدونم کی استفادهش کرده، ولی بهش گفتم میاد اینا رو ترتمیز کن و گفتش که باشه فعلا سر صدا نکنین و این پنجره رو بکشین تا من بعدم بیام قطار که رفتم. حالا دیگه اینجا من باید بشینم کار کنم، یه دونه پریز برقم اون پایین هست، لپتاپ قراره بزنم و کار کنم. خوبه دیگه، هم میز داری هم تخت پایین مال توئه، منم میرم بالا بشینم چند تا پست اینستاگرام درست کنم. اگه اینستاگرام اونو هنوز نداری این پیج اینستاگراممونه و میتونید بیاید فالو کنید و همه لحظه به لحظه رو به صورت زنده توی پیجمون ببینید. قطارمون هم راه افتاد. اینم محل کار امروز من، تا 6 ساعت و نیم دیگه که برسیم میخوام همینجا کار کنم، ولی خب 4 صبح میرسیم، یعنی معمولا آدما میخوابن اینجا، ولی خب من دیگه میرم بخارا تو هتلمون میخوابم. اینم از نیکا. در چه حالی؟ چی دیگه دارم پست آماده میکنم. از بالا مینگری. خوبه ولی جاش جالبه. آره. 4:30 صبح وسط خواب ناز بودیم، یهو در باز کردن گفتن که رسیدیم بخارا. همین الان از این قطار توی ایستگاه بخارا پیاده شدیم و دیگه میریم برای شهر جدید. بخارا رو توی ولاگ بعدی با ما همراه باشید.